شهید کربلا یا ابوالفضل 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 فرزند امیر المؤمنین شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا اگرچه زاده ام البنینی اگرچه زاده ام البنینی ولیکن مادرت زهراست و عباس ولیکن مادرت زهراست و عباس شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا کربلا یا ابوالفضل مراشی شجاعت داد مادر مراشی شجاعت داد مادر مرا دور سرت گرداند مادر مرا دور سرت گرداند مادر شهید کربلا یا ابوالفضل شهید یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل شهید کربلا یا ابوالفضل به یک دام می‌بسم یک داست و عباس به یک دام می‌بسم یک داست و عباس علامت بچه زهراست و عباس علامت بچه زهراست و عباس شهید کربلا یا ابوالفضل شهید